ماریا شارپووا متولد 19 آوریل 1987 در روسیه، تنیسور و دانشجوی رشته تجارت در دانشگاه هاروارد آمریکا با قد 188 سانتی متر و وزن 59 کیلوگرم از برترین تنیسورهای جهان هستش که علاوه بر شهرت ثروت زیادی هم داره. ماریا در شهر مانسه روسیه به دنیا اومد. پدرش معلم و بوکسور بوده. مادرش اقتصاددان، هر دو اهل کشور بلاروس هستند. سال 1986 والدینش پیش از تولد او به دلیل نگرانی از تبعات فاجعه هسته چرنوبیل به شهر نیاگان در سیبری، سپس به شهر سوژی روسیه مهاجرت کردند. وقتی 4 ساله بود، دوست پدرش به نام الکساندر که قهرمان تنیسور شماره 1 روسیه بود، راکت تنیسی به او هدیه داد. او پس از دریافت این هدیه شروع به تمرین منظم تنیس به همراه پدرش در یک پارک محلی کرد. ماریا اولین دوره آموزش خود را نزد یک مربی قدیمی تنیس آغاز کرد. او با دیدن استعداد فوق‌العاده ماریا در بازی با راکت از پدرش خواست تا آموزش او را حرفه‌ای و جدی دنبال کنه. سال 1993 در 6 سالگی برای آموزش حرفه‌ای تنیس در آموزشگاه تنیس مسکو به سرپرستی مارتینا بازیکن بازنشسته تنیس ثبت نام کرد. مارتینا با دیدن استعداد ماریا به پدرش پیشنهاد داد تا او را در آکادمی IMG در فلوریدای آمریکا ثبت نام کنه تا بتونه آموزش‌های تخصصی تنیس رو بگذرونه. به این ترتیب سال 1994 وقتی ماریا 7 ساله بود، پدرش در حالی که دستش تنگ بود و تسلط به زبان انگلیسی نداشت، با قرض پول از آشناها او رو به همراه خود به آمریکا برد. اما مادرش به خاطر مشکلات ویزا نتونست آن زمان به همراه آنها به آمریکا بره، تا اینکه پس از 2 سال بعد با حل شدن مشکل نزد همسر و دخترش رفت. وقتی در آمریکا ساکن شدند، ماریا ابتدا وارد آکادمی تنیس لیکمچی شد و یک سال بعد در ازای پرداخت شهری سالانه 35,000 دلاری به آکادمی تنیس IMG در فلوریدا ملحق شد. پدرش برای تامین هزینه باشگاه ماریا مجبور شد در مشاغل کم درآمدی همچون شستن ظرف در رستوران مشغول به کار شود. نوامبر 2000 در 13 سالگی برای نخستین بار در مسابقات بین‌المللی تنیس نوجوانان شرکت کرد و توانست برنده مسابقات شود. یک سال بعد در 14 سالگی وارد دنیای حرفه‌ای تنیس شد و در سال 2002 در 15 سالگی به فینال مسابقات جوانان اوپن استرالیا دست یافت و جوانترین بازیکن تنیس در تاریخ تنیس شد که توانست به این مقام برسه. سال 2004 در 17 سالگی موفق شد نام خود را در بین 20 تنیس برتر جهان ثبت کنه. ماه اوت 2005 توانست شماره 1 تنیس زنان جهان شود که تا آن زمان هیچ زن تنیس باز روسی به این افتخار مهم دست نیافته بود. او موفق شد این رتبه را بار دیگه در سال 2012 در 25 سالگی کسب کنه و در همین سال مدال نقره المپیک رو به دست آورد. خانم ماریا تا کنون توانسته هر 4 مسابقات تنیس رو آزاد آمریکا 2006، آزاد استرالیا 2008، آزاد فرانسه 2014 رو فتح کنه. از این نظر در بین 10 تنیس‌باز دنیا قرار داره. مارس 2016 در 29 سالگی آزمایش دوپینگ خانم ماریا مثبت شد. او در 7 مارس 2016 تایید کرد که در مسابقات تنیس 2016 آزاد استرالیا از مواد ممنوعه استفاده کرده، ولی نمی‌دونسته که این ماده ممنوع استش. آژانس مبارزه با دوپینگ از اول ژانویه 2016 این ماده رو به لیست مواد ممنوع اضافه کرده بود و او از این اطلاعیه آگاهی نداشت.
با انتشار این خبر بسیار از تنیس‌بازان از او حمایت کردند. در پی دفاعیات خانم ماریا در دادگاه CAS و اثبات عدم آگاهی او در استفاده از این ماده مخدر، محرومیت او از 2 سال به 15 ماه کاهش یافت. یک آژانس وابسته به سازمان ملل متحد اعلام کرد که همکاری خود را با خانم ماریا به عنوان سفیر صلح متوقف کرده. بسیاری از حامیان مالیش از جمله نایک و پورشه همکاری خود را با او قطع کردند. اما برند HEAD در کنار او ایستاد و علاوه بر همکاری خود با خانم ماریا از او حمایت هم کرد. در 17 آوریل 2017 بعد از گذراندن دوران محرومیتش به دور مسابقات بازگشت و با سهمی آزاد در مسابقات تنیس اشتوتگارت، مادرید و روم شرکت کرد. در سال 2008 در 21 سالگی اعلام کرد خداحافظی خود را تا زمان یافتن یک شوهر خوب و بچه دار شدن به تعویق می‌اندازد. او در سال 2012 گفت تا زمانی که انرژی داشته باشم و از تنیس لذت ببرم آن را ادامه خواهم داد. این تنیسور سنین نوجوانی خود را در سر تمرینات فشرده و مسابقات گذرانده و از این رو وقتی برای رفتن به مدرسه پیدا نمی کرد، ولی با این حال دست از تحصیل نکشید. او دروس دبیرستانی را از طریق اینترنت آموخت. سال 2009 در 22 سالگی با ساشا بسیکبالیست حرفه‌ای اسلوونیایی آشنا شد و در سال 2011 در 24 سالگی وارد رابطه عاشقانه با وی شد. اما ماریا در 31 اوت 2012 گفت که رابطهش را با این بسیکبالیست در اوایل سال تمام کرده. بعد از جدایی او با تنیسور بلغارستانی وارد رابطه شد، اما این رابطه نیز بیش از 1 سال دوام نیاورد. او تاکنون ازدواج نکرده و انتشار اخباری از ماریا و همسرش کذبه. وی از سال 2005 تا 2015 با شخصیت‌های معروف هنری و ورزشی آمریکا در تعامل بوده. شارلی مجری تلویزیونی و آدام لوین خواننده از جمله افرادی بود که وارد زندگی خصوصی ماریا شدند. ماریا به دلیل ظاهر زیبایش در کنار ورزش فعالیت‌های مدلینگ نیز انجام میده. مجله لباس شنای زنان از جمله مجلات ورزشی است که او مدت‌ها با او همکاری داشته. در تبلیغات زیادی برای برندهای مختلف از جمله نایک، پرنس و کان و چند خانه مد که مهمترینشان کولهاون است شرکت کرده. تولید آبنبات، او یک خط تولید آبنبات با برند شاروپووا راه اندازی کرد و فروش محصولات خود رو به صورت آنلاین انجام میده. از سال 2005 تا 2011 در بین 100 ورزشکار ثروتمند جهان هستش. ورزش‌های چون بسکتبال، گلف، هاکی روی یخ را نیز به صورت تفریحی انجام میده. علاوه بر تنیس، به کتابخانه موسیقی و فیلم نیز علاقه داره. هر کس بخواهد با او عکس بگیرد یا امضا بگیرد با خوشرویی این کار رو انجام میده. استیک غذای مورد علاقهشه. از نوشیدنی با آب پرتقال و آب توت فرنگی علاقه داره. رنگ مشکی رو دوست داره. اکثر لباساش مشکیه. با اینکه در آمریکا زندگی میکنه ولی دوست داره به کشورش باز گردد. شرلوک هولمز و بی بی جوراب بلند کتابای مورد علاقه او هستند. علاقه زیادی به دسرهای فرانسوی با مغز بادام و گردو داره. روم، پاریس، لندن، نیویورک و توکیو شهرهای مورد علاقه او هستند. مجله تایم آمریکا نام او را در فهرست 30 اسطوره برتر تنیس جهان قرار داده. درآمد او در کل دوران ورزشیش حدود 285 میلیون دلار تخمین زده شده. با آرزوی موفقیت روزافزون این ورزشکار گرامی. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. ممنون میشم کانال من رو سابسکرایب کنید و ویدیوها رو لایک کنید و هر گونه نظر یا پیشنهادی دارید حتما برای من کامنت کنید. روز روزگارتون خوش.